4 سال پیش تو چند سالت بوده رفتی ژل زدی؟ من نمیتونم. متولد 74 میگه 4 سال پیش ژل زده. 84 متولد 84 4 سال پیش ژل زده. چند سال مراجعه کننده عزیزمون اسمت چی بود؟ صدف جان. متولد 84 4 سال پیشم ژل زده. حالا با ژل و اینا کاری نداریم. میخوام لبشو نشون بدم. یه دقیقه بیاین نزدیک. یکی از مشکلات رایج که لب رو ژل رو میزنن این ناحیه است. میبینین چقدر سطحی تزریق شده؟ این ژل که اینجوری سطحی تزریق میشه اصلا خوب نیست. گلوله میشه، موجب خارش لب زیبا جون میشه. این باید یا تخلیه بشه یا آنزیم زده بشه. ببین اینو من نمیدونم کی اینجور ژل زدن رو تایید میکنه. نگاه کنید کاملا با آنزیمم بره یا نه. ولی وقتی که میخوایم لب رو لیفت زیاد بدیم نباید ژل رو تزریق کنیم سطحی. برای اینکه به لب مثلا لیفت زیادی بدم میان اونجوری تزریق سطحی میکنن که این مشکل به وجود میاد. خیلی ممنونم.